سلام، خیلی خوش اومدید به اولین ویدیو کانالم. خب بویا پس حدود 16 دقیقه است تازه وارد بازی شده. به جرئت میتونم بگم اولین ایرانی بودم که بویا پس رو گرفتم. حالا پرمیومش رو نگرفتم ولی بازم گرفتمش. میریم با هم دیگه بررسی کنیم ببینیم این بویا پس چیا داره و چیا نداره. خب از اول بخوایم شروع کنیم، اینجا سه دخترانش رو میبینیم که باندل کاملش از اول یه دقیقه نشون بدیم. خب اینجا صورتشه، اینجا شلوار و تیشرتشه، چپ با نمک و گوگلی پشت سرش. خب اینجا گانشه که گان کلجونیه. بعد اینجا 4 تا دنس رو میبینیم که برامون فعال میشه، بعدش علامت بویاپس و اینا. بعد میریم جلوتر یه مقدار، اینجا بگ بازی رو میبینیم، بگ این بویاپسه. بعد اینجا جیپش رو میبینیم، بعد اینجا هم بنرش رو میبینیم. یه مقدار میریم جلوتر، اینجا اسکیت بوردش رو میبینیم. ادامه میدیم باز جلوتر، اینجا نیدش رو میبینیم، چقدر گوگلی و خاصه. بعد دوباره میریم جلوتر، این همیشه همین اسکینگانشه، اینم آواتارشه، آواتار بویاپسه. بعد اینجا مایتابشه، بعد اینجا شلوار رایگانی که میگه خیلی باحاله. بعد اینجا هم بگ اصلی بویاپسه. بعد اینجا لوت باکس این بویاپسه. بعدش میرسیم به دنسش. دنس باحالی داره، جدا از شوخی خیلی باحال دنسش. بعد ادامه میدیم یه مقدار جلوتر و میرسیم به ست اصلی این بویاپس. خب آجی واقعا تیشرتش خفنه، شلوارش هم خدای خفنه. اوه اصلا صورت تو چقدر باحاله آجی، خیلی بویاپس خفنیه. بعد این هم که خودتون میدید دیگه، همین چیزی هست که ما دانلودش نداریم. خب این از این ویدیو. عشق کنید، خیلی خیلی دوستتون دارم. ممنونم که تا آخر ویدیو رو نگاه کردید.